اگه میخوای خیلی سریع به کیفیت خوب توی میکس و مسترینگت برسی، یکی از چیزایی که لازم داری اینه که یک مجموعه ای از کمپرسورها داشته باشی که خیلی خوب بشناسیشون و روشون مسلط باشی. قبلا یه ویدیوی آموزشی در مورد کمپرسور معروف LA2A داشتیم که اگر ندیدی تو پیج میتونی اونو ببینی. اما تو این ویدیو در مورد یه کمپرسور معروف دیگه، کمپرسور دی استرسور میخوایم صحبت بکنیم. هاردور یا سخت افزار این کمپرسور اوایل دهه 90 توسط کمپانی ایمپریکال لبز ساخته شد و خیلی سریع این کمپرسور بین مهندسین میکس معروف شد. تو استدیوهای زیادی مخصوصا برای پروژه هایی که حالت مدرن داشته باشه این کمپرسور استفاده میشه. اصطلاحاً معروفه که میگن جایی که 1176 و LA2A جواب نده، دی استرسور حتما جواب میده. بنابراین یکی از اون کمپرسورهاییه که حتما باید داشته باشی و روش مسلط باشی. این کمپرسور کاراکتر و رنگامیزی مخصوص به خودش رو داره. بریم راجع به پارامتراش با همدیگه صحبت بکنیم. درست مثل کمپرسور 1176 این کمپرسور هم ترشولد نداره، یعنی شما با کم و زیاد کردن اینپوت یا ولوم ورودی، گین ورودی دستگاه میتونید مقدار عملکرد کمپرسور رو کنترل بکنید. بعد از اینپوت پارامتر اتک، ریلیز و اوتپوت که همون ولوم یا گین خروجی دستگاه هست رو میتونید اینجا تغییر بدید و تنظیم بکنید. اگر پارامترهای کمپرسور اتک، ریلیز، ترشولد رو به خوبی نمیشناسی، یه پست قدیمی توی پیج هست که کامل اونا رو توضیح دادیم، میتونی اون ویدیو رو ببینی. اما تو این ویدیو میخوایم بیشتر در مورد خود کمپرسور دی استرسور صحبت بکنیم. این کمپرسور یه کمپرسور از تیپ VCA هست. کمپرسورهای تیپ VCA رو هم قبلا راجبشون صحبت کردیم که اون پست رو هم میتونی تو پیج ببینی. کمپرسورهای VCA معمولا خیلی عملکرد سریعی دارن و اینم یکی از سریعترین کمپرسورهای VCA هست. بعد از پارامترهایی که این پایین داره میتونی تو این قسمت ریشیو رو تغییر بدی که قدرت عملکرد کمپرسور رو کم یا زیاد میکنه. روی حالت یک عملا کمپرسور کمپرس نمیکنه، فقط این کمپرسور رنگ و هارمونیک هایی که به صدا باید اضافه بکنه رو اضافه میکنه. حالا هرچی به سمت جلوتر بریم کمپرسور قوی تر عمل میکنه تا جایی که به حالت ناک میرسه یا در واقع عملکرد لیمیتر طوری از خودش نمایش میده و بیشتر کاربردش اونجا به عنوان یک لیمیتر هست تا کمپرسور. بعد از این قسمت ریشیو، قسمت آدیو رو این سمت داریم که یه های پس فیلتر داره، با زدنش میتونی روشنش بکنی. این قسمت آدیو مخصوص تنظیم هارمونیک هایی هست که به صدا اضافه میکنه. وقتی که های پس رو روشن بکنی تقریبا هارمونیک ها رو دیگه به زیر 80 هرتز اضافه نمیکنه و به قسمت های بالاتر تاثیر میذاره. دو حالت داره، دیسورشن 2 و دیسورشن 3. دیسورشن 2 معمولا هارمونیک های زوج و دیسورشن 3 هارمونیک های فرد رو بیشتر اضافه میکنه. راجع به هارمونیک ها یه پست خیلی خوب در هفته های آینده خواهیم داشت. پیج رو فالو بکن که اون پست رو حتما ببینی و از دستش ندی. بعد اینجا شما میتونید هم های پس رو فعال کرده باشید، همزمان هم دیسورشن 2 یا های پس و همزمان با دیسورشن 3. چند حالت مختلف شما میتونید اینجا رنگامیزی و هارمونیک هایی که به صدا اضافه میشه رو تغییر بدید. اما تو این قسمت دیتکتور در واقع مدار دیتکشن کمپرسور، مداری که کمپرسور بر اساسش تصمیم میگیره چقدر و چه موقع گین ریداکشن اعمال بکنه یا در واقع کمپرس بکنه صدا رو، اینجا میتونید روش تاثیر بذارید. اگر های پس رو روشن بکنید، یعنی در واقع چراغ سبز رنگ بالا، تقریبا زیر 100 هرتز رو کمپرسور نمیشنوه یا خیلی کمتر میشنوه. برای وقتی که روی باس درامز کمپرسور رو گذاشته باشید یا روی وکال گذاشته باشید، موقعی که پ یا ب، این حروفی که گاهن ممکنه که هنگامی که خواننده داره اون رو ادا میکنه یه لو فرکانس لحظه‌ای قوی ایجاد بکنه و عملکرد کمپرسور رو دچار مشکل بکنه، اونجاها این های پس به درد میخوره. میتونه اونجا روشن بشه که کمپرسور دیگه نسبت به اون خیلی واکنش اغراق‌آمیز و عجیبی نمایش نده. این قسمت لینک وقتی روشن باشه کمپرسور محدوده 6 کیلوهرتز رو بیشتر میشنوه و نسبت به اون بیشتر واکنش نشون میده. برای زمانی خوبه که شما توی صداتون فرکانس های هارش یا فرکانس های تیز و
فرکانسایی که گوشو ممکنه اذیت بکنه زیاد باشه و بخواید اونو کنترل بکنید. مثل یه گیتاری که خوب ریکورد نشده، خیلی تیز صدا میده و شما اون محدوده رو میتونید بیشتر به کمپرسور بدید تا کمپرسور بیشتر اون رو براتون کمپرس بکنه. یه قسمت دیگه هم داره که شما اگر دوباره این دکمه رو بزنید، هم های پس و هم در واقع محدوده 6 کیلوهرتز هر دو با هم فعال میشه و در حالت آخر لینک روشن میشه. در واقع دو تا سیگنال لفت و رایت با هم دیگه لینک میشن. اگر یکیشون به ترشولد برسه و کمپرسور نسبت به اون واکنش نشون بده، اون سیگنال دیگه هم تحت تاثیر قرار میگیره. در این صورت چون خود این دستگاه بچه ها هاردورش یک دستگاه مونو هست، یعنی فقط سیگنال مونو رو میگیره، اما میشه دو تا از این هاردورها یا دو تا از این کمپرسورها رو با هم دیگه متصل کرد و یکی برای لفت یکی برای رایت، که اون وقت اگر این لینک روشن باشه این اتفاقی که گفتم میفته. دو تا چراغ اینجا داره، یکیش نوشته 1% و یکی هم نوشته رد لاین. 1% زمانی روشن میشه که هارمونیک های اضافه شده به صدا از 1% بیشتر بشه. یه چراغ زرد رنگ اونجا روشن میشه و رد لاین زمانی روشن میشه که همین هارمونیکا از 3% بیشتر بشه توی صدا و این در واقع نمایش دهنده میزان هارمونیک هایی هست که داره به صدای شما اضافه میشه. چون بچه این کمپرسور بسیار بسیار روی رنگ ها و هارمونیک ها تاثیر میذاره و گاهن تأثیری که روی این قضیه میذاره از خود کمپرسی که انجام میده میتونه بیشتر باشه. بنابراین این کمپرسور رو میخوایم روی پروژه روی مستر رو کل موزیکمون تست بکنیم، ببینیم چجوری جواب میده. خب الان بریم قبل و بعد کمپرسور رو با هم بشنویم. با هدفون اگر بشنوید، چون تاثیرش تاثیر جزئی هست، خیلی بهتر میتونید متوجه بشید. هم به چسبندگی صداها به هم دقت بکنید، هم به رنگامیزی کلی موزیک. وقتی که کمپرسور نباشه، وقتی کمپرسور باشه، این ویدیو در مورد کمپرسور دی استرسور بود. این کمپرسور رو پلاگین شبیه سازش رو اگر در واقع به صورت اورجینال بخواید استفاده بکنید، کمپانی UAD، بچه‌هایی که کارت صدای آپولو یا دستگاه UAD دارن، الان تخفیف خیلی خوبی گذاشته. تو این زمانی که من دارم این ویدیو رو میگیرم با در واقع $50 میتونید این پلاگین رو داشته باشید. قیمت اصلیش $300. ولی اگر که در واقع دستگاه UAD ندارید، یک شرکت دیگه هم یه شبیه سازی از این پلاگین انجام داده. اگر دوست دارید لینک دریافت اون پلاگین رو داشته باشید، میتونید کلمه کمپرسور رو برای ما دایرکت بکنید تا براتون ارسال بشه. این ویدیو رو لایک کنید و برای دیدن ویدیوهای بعدی پیج ما رو از دست ندید.